سفاری ادونچر لند. این سفاری پارک است کراچی. نو بورد زدن. این از اینجا گیت است، اینجا انتر موشی. اینجا جای ادونچر شی است. هر کس که شوق ادونچر را داره توخین این جای ادونچر است. اینا فاطمه رایی برای ادونچری. شرم خورده فاطمه روی دیگه لبمونه. فاطمه شرم خورده روی دیگه لبمونی ادونچری مونی. خو صبر تو تا بالی زوری ادونچری ندیده خو. نون ایر بستمونه ونه بستمونه ایرامو گبیا تور بسته کنم تا کتا نپری. اینجا از گیر ازی دسخه دم گرفت. از گیرش دسخه دم گرفت. گفت اگر توی گو کار شدی زمادار خود تو هسته مونی هسته دیگه. برو دیگه ادونچری کنو. ادونچری مطلب قد زندگی بازی کدو. قد زندگی بازی کدو را ادونچر موگا. علی خنده کنو یک دفعه برو واویلای تو برمونه. برو یعنی سامانه ادونچر اینا کلیشی میداره و دست گرفته شور داده رایی وانا کلارم بوپش کلارم بوپش کل ادونچری را یه کل ادونچری رم بوپش وانا جاکیت شیم بوپش. برو دیگه برو دیگه در میدان خدا ورستی. حالا اونا بال رفت بسون رایمونا. نونج بال مورا ینا زنجیرا رایمونا. وانا واویلای شبور شده. وانا
اون تا کجا رفت؟ اون تا از اون لبا رفت، اونج تا شد. از اونج اینا لیر واپس رایمونه. اون اینجای تا شد. اون از اونج واپس رایمونه اورا. هنا مرغاوية مستا ما بين زير زجل अंदर नहीं है ना, मैं तुम्हें प्यार से समझा रहा हूँ। मैं सिक्योरिटी को फोन करूंगा शायद कर मैं तरीके से तुम्हें कह रहा हूँ। कर मैं कर शायद सिक्योरिटी को फोन करूंगा। कान्जी को फोन कर दूंगी। او اینجی ریزه کشتی مستا هنا او هنا مات واویلایش بر شده هنا او نه خوب شدی چطوره واویلای تو بر شد यार तेरे को समझ में नहीं आ रहा है। چند میگرن بله کشتی मनोड़ा थी नहीं जी मनोड़ा रखने وانا ما بين سفاري بارك انجي كي جيل استا في نفر 100 روپيه میگیره هنا ده اینجی استا بليزي كشتيار كسكي مشيا هنا اینجی کم کلان کشتی مستا في نفر 100 روپيه میگیره هر کس مشيا بليزي کشتی ما بين زي جيل ورا یک چکر میده وناره هنا ما شاء الله خوب کلو مرغاوی مستا هنا بله کشتی میشین
بلنزی میشه برای پیدل ولایش ماری پیدل ولایش سینیه مصرف مست ماری مایست دادم وای بلنزیش میشین بارین بیشین यार ये छोटे उस्ताद वो उस्ताद ये छोटे का 50 रुपये है टिकट बुकी और ऐसा या رضا اینا 12 سال چیزا رو بوده سالا بوده یا سالا هنا کلان مرغاوی ماشاءالله چی رهی ہے بسپایت نمیزنه همو تا رهی ہے ون کوی کد مرغاویا ما دبل کده ون درو ماین مرغاویا یه نیله به طرف از ما آین تیکت گرفتین؟ او بارین بیشین دیگه यार एहतिशाम बुकी मुझे तैराकी आते हैं जैकेट की ज़रूरत नहीं है हाँ बुकी जैकेट का ज़रूरत नहीं है मुझे तैराकी आते हैं तो नहीं है मेरा भाई तैरना ज़रूरी है ज़रूरी नहीं है तैरना आवे बंदे को मगर मस्त अंदर हो समझ भी नजर وانا مرغاویام ناراض شد رفت شوله برفت وانا تمام شوله براییه شما مورگو چیز نمیدین دیگه رفت شوله برفت तब वही बात करता ही है तो دیدم میشه ولی سفر بخیر خو عدنان میدی برای ما دعا کنین خو हाँ दुआ कनिन बराई मो खो ठीक है माँ दुआ मुनुम बराई शुम कि दखाई खैरियत बोरिन बायन ما أقرأ बोरिन बखायर चलो उस्ताद चलो चलो अच्छा हुआ उमैदया चलो उस्ताद ये नालिंजन स्टार्ट होना इंजन स्टार्ट شد بارین بخیر سفر بخیر از چلیه رایین او سفر مرم ببرین از چلیه اونا مورا ید لیفت نداد مورم ببرین از چلیه سفر کین اونا این از چلیه رفتن
اون اولا بار گم شد. وانا زیلا بابور شد معلوم داد وانا او دگیر خانه ده و خشکی مو برای نار نکی نه واپس آورد नहीं तो अंदर होगा ना सोना रोक खता هنا مادين سفرة بخير سفرة بخير ها عدنان مهدي سفر بخير यार سفر بخير وزر منام صبر كيف